دلایل مختلفی وجود داره که نیاز دندونای از دست رفته جایگزین بشن، مثل بهبود زیبایی، بهبود قدرت جویدن، بهبود قدرت تکلم و همچنین جلوگیری از تحلیل استخوان. من توی این ویدیو رایج‌ترین گزینه‌هایی که در دسترسه برای جایگزینی دندون‌های از دست رفته رو همراه با مزایا و معایبش معرفی می‌کنم و شما میتونید با توجه به زمانی که می‌خواید بذارید، بودجه‌ای که دارید و همچنین اهداف زیبایی که دنبالش هستید، یکی از این گزینه‌ها رو انتخاب بکنید و دندون از دست رفته‌تون رو جایگزین بکنید. تو ادامه این ویدیو همراه من باشید. سلام و درود، من زهیرم، دانشجو سال آخر دندونپزشکی گیلان و اینجا چنل من دنتراپیه. خوش اومدین. من توی این چنل در مورد دندونپزشکی و مسائل مرتبط با بهداشت دهان و دندان صحبت میکنم. آدرس پیج اینستاگرام دنتراپی هم این پایین میذارم که میتونید فالو بکنید. من اونجا یه سری ریلز آپلود میکنم که در صورت تمایل میتونید مشاهده بکنید. میریم سراغ گزینه اول که ایمپلنت هستش. ایمپلنت بهترین گزینه برای جایگزینی دندون از دست رفته است. در واقع ایمپلنت انقدر مفیده که امروزه ترند علم دندونپزشکی هستش. بسته به اینکه یک یا چند دندون از دست داده باشید، ایمپلنت ها هم میتونه تعدادشون متفاوت باشه. یعنی میتونه تک باشه، چند تا باشه و حتی کل فک رو در بر بگیره. از مزایای ایمپلنت میشه به این اشاره کرد که از موادی ساخته میشن که بسیار با بدن ما سازگارن و حساسیتی تو ما ایجاد نمیکنن و اون جوشی که با استخون میدن بسیار مستحکم هستش و به زبون ساده یه درمان عمری میتونه حساب بشه. مزیت دومی که داره این هستش که بسیار شبیه به دندون طبیعیه و کمتر کسی متوجه میشه که این واقعا ایمپلنت یا نه همون دندون طبیعیتونه، به شرطی که ایمپلنت خوب کار شده باشه. و مزیت آخری که داره این هستش که توی گزینه‌هایی که در ادامه هم بهشون اشاره میکنم بیشترین شبیه سازی رو نسبت به دندون طبیعی داره. اما خب ایمپلنت معایبی هم داره. بزرگترین عیبش این هستش که گرون هستش، مخصوصا تو کشور ما که خب این مواد معمولا وارداتی هستن، یا کره ان یا امریکایی ان، بیشتر کره‌ای هستن. حالا سوئیسی و آلمانی و یه سری مدل‌های دیگه هم پیدا میشه، ولی بیشتر چیزی که تو کشور ما هستش کره‌ای هستش و خب متاسفانه چون دلار ثباتی نداره تو کشور ما، اینا هم بالا پایین میرن. البته پایین که نمیان، بیشتر بالا میرن و همین باعث شده که یه مقدار کمتر آدمو سمتش برن. اما خب یه راه حلی داره این قضیه. زمانی که من تو دانشکده هستم و بیمار رو مراجعه میکنم به دانشکده، هم اساتید هم ما به عنوان دانشجو بهشون توصیه میکنیم که ایمپلنت رو توی دانشکده انجام بدن. قیمتش چیزی حدود 1/3 بیرون هستش، به خاطر اینکه محیط آموزشی هستش و رزیدنت ها یا همون دانشجوهای تخصص این کارو انجام میدن و طبیعتا اون دستمزدی که دکترا بیرون برای ایمپلنت میگیرن رو توی دانشکده نمیگیرن رزیدنت ها و همین باعث میشه که قیمتش بسیار کاهش پیدا بکنه، ولی نسبت به اون قیمتی که هزینه میشه بسیار کارآمد هستش ایمپلنت. چرا؟ چون یک بار شما یه مقدار هزینه بیشتری میدید، ولی خب برای سالها میتونه باقی بمونه و براتون کارآمد باشه. عیب دیگه ای که داره این هستش که این پروسه زمان بره. 4 تا 6 ماه بسته به تکنیکی که استفاده میشه ممکنه طول بکشه. پس اگر آدم بی‌حوصله‌ای هستید سمت این درمان نرید. گزینه دوم دست‌دندون کامله. همون چیزی که پدر بزرگا و مادر بزرگای خیلیامون داشتن و احتمالاً دیدیم، همونی که شبا میذارن بغلشون توی آب و اون آب رو نباید کسی بخوره. خب این درمان رایج‌ترین درمان برای بیدندانی هستش. در واقع قرن‌هاست که داره از شکل‌های مختلفش استفاده میشه برای درمان بیدندانی. یه سری مزایا داره، مثلا اینکه خیلی سریع و ارزون هستش. طی 2-3 جلسه نهایتا شما براتون یه دست‌دندون کامل ساخته میشه، حالا چه برای یک فک چه برای 2 فک، و خب خیلی هم ارزون هستش. از مزیت دیگه‌ش هم این هستش که تقریبا تمام مطب‌ها این کارو انجام میدن. حتی تمام کسایی که دندونپزشک نیستن هم میتونن واسه شما دست‌دندون بسازن، که البته اصلا توصیه نمیشه پیش این افراد برید و اگه میخواید دست‌دندون واسه خودتون تهیه بکنید حتما به دندونپزشک مراجعه بکنید. اما خب معایب زیادی هم داره دست‌دندون ها، مثلا اینکه خیلی بزرگ هستن، ممکنه تکلم و غذا خوردن رو واسه شما سخت بکنن. یکی دیگه از معایبش این هستش که میتونه به بافت‌های دهانی شما فشار بیاره و حتی چون کثیف میشن به مرور زمان میتونه باعث یه سری قارچ ها بشه اونجا. واسه همین گفته میشه که هر شب اینا درآورده بشن، شسته بشن و دوباره قرار داده بشن. و توی طولانی مدت طبیعتاً به ضرر شماست. چرا؟ چون لحظه‌ای که این دنچرها یا دست‌دندون‌ها ساخته میشن، حالاتی که بافت‌های دهان دارن یه چیز ثابته، ولی خب به مرور زمان این بافت‌ها تغییر شکل پیدا میکنن و شما نیازه که متناسب با تغییر شکلی که دهانتون داده
اون دنچر یا دست دندون رو هم تغییر بدید و خب همین قضیه هم زمان بره هم هزینه بره. در نتیجه میرسیم به اون ضرب المثل انگلیسی که هنوز خیلی پولدار نشدم که چیز ارزون بخرم. و البته دندون پزشکا هم یه مسئله جالبی دارن راجع به دست دندون. میگن که بهترین دست دندونیه که وقتی بیمار میگیره و میره دیگه برنگرده، یعنی یه بلایی سرش بیاد که دیگه برنگرده. من دیگه شما رو نمیبینم، من دیگه شما رو نمیبینم. به خاطر همین شما بهترین دندون پزشکم براتون دست دندون درست بکنه حتما مشکلاتی رو خواهد داشته زمان. پس ترجیح ما اینه که فعلا این درمان رو انجام ندید و حالا در ادامه بهتون میگم که چه آپشن‌های بهتری هست یا همون ایمپلنتی که گفتیم طبیعتاً آپشن بهتری میتونه باشه. خب تا اینجای ویدیو چطور بود؟ اگر دوستش داشتید و مفید بود لطفاً لایک و سابسکرایب بکنید. از نظراتتون میتونید توی کامنت ها برام بنویسید و برای اطلاع از آپلود ویدیوهای بعدی میتونید روی زنگوله کلیک بکنید. خب حالا اومدن یه تغییر ایجاد دادن تو اون دست دندون کامل و یکم بهترش کردن که بهش میگن دنچرها یا دست دندون‌های متکی بر ایمپلنت. شما فرض کنید که پدر بزرگی دارید که هیچ دندونی نداره، میبریدش پیش دندون پزشک، چند تا ایمپلنت میکاره توی جفت فکش، به عنوان ستون شما در نظر بگیریدش و بعد اون دست دندون روی این ستونا میشینه. خب این آپشن بهتری هستش و نیازی نیستش که به تعداد دندونای هر فک شما ایمپلنت بکارید. چرا آپشن بهتری هستش؟ چون ثبات بیشتری داره این دست دندونه و دیگه اونقدر وابسته به تغییراتی که بافتای دهانی میکنن نیستش و در نتیجه آپشن بهتری و برای تکلم و جویدن مناسب تر هستش. در واقع این درمان برای کسایی که تحلیل استخوان دارن و نمیتونن از دنچر یا همون دست دندونای معمولی استفاده بکنن درمان خوبی هستش. گزینه بعدی دست دندون پارسیل هستش، یعنی دست دندونی که وقتی شما یه قسمتی از دندوناتون رو از دست دادید میاد اون جای خالی رو پر میکنه در کنار دندونای طبیعیتون. خب یه سری مزایا داره، مثلا اینکه نیاز نیست دندونای طبیعیتون رو بکشید چون گفتیم کنار دندونای طبیعیتون قرار میگیره و همچنین نسبت به ایمپلنت درمان ارزونتری هستش. اما خب یه سری معایب هم داره. دست دندون‌های پارسیل وقتی که توی یه محل بی دندونی قرار میگیرن با محل با دندانی کنارشون یه اتصالی برقرار میکنن که اون اتصال توسط یک جزء به اسم کلاسپ ایجاد میشه. در واقع اون کلاسپ از ناحیه بی دندانی یا همون دنچر پارسیل شما دندونتون رو بغل میکنه و همین بغل کردن میتونه برای بافت دندونتون مضر باشه و بهش فشار بیاره. از دیگر معایبی که داره میشه به این اشاره کرد که مثل دست دندونای کامل نمیتونه خودش رو آداپته بکنه با تغییراتی که بافتای دهان میدن و باز نیاز به اصلاح داره که خب گفتیم هزینه بر و زمان بر هستش. اینم از ویدیو امروز، امیدوارم که خوشتون اومده باشه. اگر همینطوری بوده لطفاً لایک و سابسکرایب کنید. از نظراتتون توی کامنت ها بهم بگید و برای اطلاع از آپلودهای بعدی زنگوله رو کلیک بکنید. مراقب خودتون و سلامتیتون باشید و بدونید که حتما دندون از دست رفته نیاز به جایگزینی داره. حتی اگه دیده نشه و زیبایی شما رو به خطر نندازه، یه سری دلایل هستش که تو اول ویدیو گفتم که بهتره دندونا جایگزین بشن. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.